به نام خدا. کیمیاگر. بخش اول. نام جوان سانتیاگو بود. هنگامی که با گله‌اش به جلوی کلیسای کهن و متروکی رسید، هوا دیگر داشت تاریک می شد. مدتها بود که سقف کلیسا فرو ریخته بود و انجیر مصری عظیمی درست در مکانی رویده بود که پیش از آن انبار لباسها و اشیای متبرک بود. تصمیم گرفت شب را همانجا به سر ببرد. صبر کرد تا تمام گوسفندان از دروازه ویرانش وارد شوند و سپس چند تخته را به گونه‌ای گذاشت که نتوانند در طول شب بگریزند. در آن ناحیه گرگ نبود، اما یک بار یکی از جانوران در طول شب گریخته بود و سراسر روز بعد را به جستجوی گوسفند گم شده گذرانده بود. زمین را با خرقه‌اش پوشاند و دراز کشید. به جای بالش از کتابی استفاده کرد که خواندنش را تمام کرده بود. پیش از خواب به خودش یادآوری کرد که باید شروع به خواندن کتاب‌های ضخیم‌تری کند. هم خواندنشان بیشتر طول می‌کشید و هم به هنگام شب بالش‌های راحت‌تری بودند. وقتی بیدار شد، هوا هنوز تاریک بود. به بالا نگریست و ستارگان را دید که از میان سقف نیمه ویران می‌درخشیدند. فکر کرد دلم می‌خواهد کمی دیگر بخوابم. همان رویای هفته پیش را دیده بود و دوباره پیش از به پایان رسیدنش بیدار شده بود. برخاست و جرعه‌ای نوشید. سپس چوب دستش را برداشت و شروع کرد به بیدار کردن گوسفندانی که هنوز خفته بودند. متوجه شده بود که همزمان با بیدار شدن خودش بیشتر آن جانورها نیز بیدار می‌شوند. گویی نیروی مرموزی بود که زندگی او را با زندگی آن گوسفندان که 2 سال بود همراهش زمین را در جستجوی آب و غذا در می‌نوردیدند پیوند می‌داد. آرام گفت: آنقدر به من عادت کرده اند که حتی برنامه زمانی من را هم می‌شناسند. لحظه‌ای تأمل کرد و اندیشید که شاید برعکس او بود که به برنامه زمانی گوسفندها عادت کرده بود. اما چند گوسفند هم بودند که کمی بیشتر طول می‌کشید تا بیدار شوند. جوانک با چوب دستش یکی یکیشان را بیدار کرد و هر یک را به نام خواند. همیشه مطمئن بود گوسفندان می‌توانند صحبت‌هایش را بفهمند. به همین خاطر گاهی عادت داشت بخش‌های جالب کتاب را برایشان بخواند یا درباره انزوا و شادی زندگی یک چوپان در دشت صحبت کند و یا آخرین خبرها را از شهرهای پشت سر گذاشته برایشان تعریف می‌کرد. اما از 2 روز پیش موضوع صحبتش فقط یک چیز بود: یک دختر جوان، دختر بازرگانی که در شهری میزیست که تا 4 روز دیگر به آن میرسید. تنها یک بار به آن شهر رفته بود. سال پیش بازرگان صاحب یک پارچه فروشی بود و برای اجتناب از تقلب دوست داشت پشم گوسفندها را پیش روی خودش بچیند. دوستی مغازه را به چوپان نشان داد و او هم گوسفندهایش را به آنجا برده بود. به بازرگان گفت باید کمی پشم بفروشم. مغازه شلوغ بود و بازرگان از چوپان خواست تا عصر صبر کند. جوان در پیاده روی جلوی مغازه نشست و از خورجینش کتابی بیرون آورد. صدای زنانی در کنارش گفت: نمیدانستم چوپان ها میتوانند کتاب بخوانند. دختری با چهره مشخص اندلسی بود، با موهای سیاه و انبوه و چشمهایی که به گونه‌ای گنگ فاتحان مور کهن را به یاد می آورد. جوان پاسخ داد: چون از گوسفندها بیشتر می آموزند تا از کتابها. بیشتر از 2 ساعت با هم صحبت کردند. دختر تعریف کرد که دختر بازرگان است و از زندگی در آن شهرک سخن گفت که هر روزش شبیه به روز دیگر است. چوپان از دشت‌های اندلس گفت و
از تازه ترین چیزهایی که در شهرهای سر راهش دیده بود. از اینکه مجبور نبود همواره با گوسفندها صحبت کند خوشحال بود. دخترک با لحنی متکبرانه پرسید: خواندن را چطور یاد گرفتید؟ جوان پاسخ داد: مثل همه مردم در مدرسه. پس اگر خواندن بلدید چرا فقط یک چوپان هستید؟ جوانک بهانه‌ای آورد تا به آن پرسش پاسخ ندهد. مطمئن بود دخترک هرگز نمی‌فهمد. به بازگو کردن داستان‌های سفرهایش ادامه داد و آن چشم‌های کوچک مور از شدت هیجان باز و بسته می‌شدند. با گذشت زمان پسر جوان کم کم آرزو می‌کرد آن روز هرگز به پایان نرسد و پدر دختر تا مدت‌ها گرفتار بماند و از او بخواهد تا 3 روز دیگر منتظر بماند. دریافت چیزی را احساس می‌کند که هرگز تجربه نکرده است. میل به آن که برای همیشه در یک شهر بماند با آن دختر موسیاه. هیچ روزی به روزهای دیگر شبیه نمی بود. اما سرانجام بازرگان آمد و از او خواست پشم 4 گوسفند را بچیند. سپس مبلغی را که می بایست پرداخت و از او خواست سال بعد به آنجا بازگردد. اینک تنها 4 روز مانده بود تا دوباره به همان شهرک برسد. همزمان هم هیجان زده و هم مردد بود. شاید دخترک دیگر او را از یاد برده بود، چون چوپان‌های بسیاری برای فروختن پشم به آنجا می رفتند. به گوسفندهایش گفت: مهم نیست، من هم دخترهای دیگری را در شهرهای دیگری می شناسم. اما در ژرفای دلش می دانست مهم است و چوپان‌ها نیز همچون دریانوردها و خرده فروش‌های دورگرد هموار شهری را می شناسند که در آن کسی می زیید که می تواند کاری کند تا شادی تنها سفر کردن در جهان را از یاد ببرند.